وقتی از انقلابیون آن روزگار میپرسیم که الان درباره شاه چه فکر میکنید، پاسخها متنوعند. علی کشتگر شاه را دیکتاتوری میداند که از خصوصیات مثبت خالی نبوده و میگوید من فکر میکنم شاه کسی بود که آرزو داشت ایران رشد کند و در منطقه جلو بیفتد. ناسیونالیست بود و به دنبال این بود که ایران را در منطقه مقام اول کند. اما آقای کشتگر همزمان از شاه انتقاد هم میکند. رهبری جامعه ما دست شاه بود، چون دیکتاتور بود و پارلمان شوخی بود و این شخص نتوانست این مسئله به این سادگی را ببیند که اگر به نصیحتها گوش نکند و جامعه را تا آن حد بسته نگه دارد، به چنین سرنوشتی انقلاب و سرنگونی دچار می شود. اصلا گوشش بسته بود و این یکی از اصلی ترین تغییراتی است که در میان دشمنان قدیمی شاه دیده می شود.